خب عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت همه شما دوستان خوبم. امیدوارم که حالتون عالی و درجه یک باشه. من مهدی برامشاهی هستم و تو این دوره قراره با همدیگه مبانی برنامه‌نویسی رو پیش ببریم و با همدیگه یاد بگیریم. تو این دوره ما قرار نیستش که کد نویسی انجام بدیم و برنامه نویسی رو به شما یاد بدیم. صرفا قرار مفاهیم پایه رو با هم دیگه کار بکنیم و تئوری ها رو بررسی بکنیم. و این دوره برای افرادی پیشنهاد میشه که اولا یا علاقمند به دنیای برنامه‌نویسی هستند که میخوان صرفا مفاهیم تئوری یاد بگیرند و حالا اه، جزء دانسته هاشون داشته باشنش. دسته دوم افرادی هستن که میخوان برنامه‌نویسی رو شروع بکنن ولی نمیدونن از کجا شروع بکنند، که ما این داخل این دوره کامل مسیر رو مشخص میکنیم. دسته سوم افرادی هستن که حالا برنامه‌نویسن و میخوان مفاهیم یه خورده پایه و عمقی‌تر یاد بگیرند. اهداف این دوره رو اگه بخوام خیلی خلاصه وار بهتون بگم، یک میخوایم با نرم افزار آشنا بشیم. در مرحله بعدی حالا اینکه یک نرم افزار چجوری کار میکنه و چجوری باید بسازیمش. ارتباط این که ما میخوایم چجوری میتونیم با یک نرم افزار ارتباط برقرار بکنیم، چجوری میتونیم یک نرم افزار رو بنویسیم با استفاده از برنامه‌نویسی و ارتباط اینا به چه شکل هستش. و حالا مفاهیم اساسی برنامه‌نویسی رو در مرحله آخر با هم دیگه بررسی می‌کنیم و به یک کلیتی از این حوزه میرسیم. سرفصلا رو اینجا خلاصه‌وار براتون آوردم و حالا یه توضیح مختصری از روش بهتون میدم که واقعا اگه مفاهیمشون، حالا این دسته‌بندی ها رو شما علاقه‌مند به یادگیری هستید حتما این دوره رو دنبال بکنید. ما داخل این دوره به این مفاهیمی که حالا اینجا نشونتون دارم میدم میپردازیم. خب تو فصل اول به تعریف نرم افزار میپردازیم. حالا با نرم افزار آشنا میشیم و نرم افزارهای سیستمی و کاربردی رو با هم دیگه از هم تفکیک میکنیم. تو فصل دوم از دنیای برنامه‌نویسی صحبت میکنیم. برنامه‌نویسی چیه و علت وجود اومدنش چیه و خیلی مفاهیم مفصل دیگه که به صورت مختصر البته بررسیشون میکنیم. تو فصل سوم زبان‌های سطح بالا رو و سطح پایین رو بررسی می‌کنیم. مفصل کامپایلری، شی‌گرایی رو کار خواهیم کرد، الگوریتم فلوچارت رو و بررسی اهداف برنامه‌نویسی و حالا اینکه تو اتوماسیون چه کاربردی دارند زبان برنامه‌نویسی. در فصل چهارم هم بررسی ساختار برنامه رو داریم. دستورها آشنا میشیم با ساختار پایه آشنا میشیم. هم دستورات مهم مثل ایف و الس و حالا ساخت حلقه مثل فور و وایل و غیره، اینا کاملشون بررسی میشه و خطاها رو بررسی میکنیم و در نهایت هم شاخه‌های مختلف برنامه‌نویسی رو و زبان‌های برنامه‌نویسی مرتبط با اون رو توضیح میدیم و از همدیگه اینا رو تفکیک میکنیم. شما رو در قسمت آینده امیدوارم که ببینم. شاد و خندون باشید.